الو. الو شهزاد، حرف منو باور کن، جدایی از تو خیلی منو عوض کرده. نمیدونم چند روزه که خودمو تو اتاق حبس کردم، توی تاریکی. فکر کنم بیشتر از یه هفته است که اصلا خورشیدو ندیدم. من خیلی خوب تو رو میشناسم. اونی و احمق فرض کن که تو رو نمیشناسه. دیروز من بودم بیرون رستوران با دوستم. نه شهزاد، قسم میخورم الان من چند روز انقدر مریضم که نگو. از خونه بیرون نرفتم. حتما برات سوء تفاهم شده. این مشکل من نیست. شهزاد لطفاً منو ببخش، یه فرصت دیگه بهم بده، من به همه حرفات گوش میدم. ببین هنا، تو هم وقت خودت و هم وقت منو تلف میکنی. ببین من اشتباه کردم، نه این اشتباه هم قبول دارم. میام اونجا و به پات میافتم. فکرش هم نکن که بتونی بیای خونه یا شرکت من. تازه من به نگهبانم سپردم که تو نمیتونی وارد خونه بشی، پس تلاش الکی نکن. شهزاد تو اینقدر سنگدل نبودی. تو چت شده؟ تو که منو خیلی دوست داشتی و میگفتی بدون من میمیری. ببین تو میدونی که من چقدر ازت کوچیک‌ترم. این اشتباهات توی سن من طبیعیه. خب حالا بیا تو بزرگی کن و یه فرصت دیگه به من بده. هر اتفاقی که افتاده به خاطر کارای خودت شده، پس لطفاً کلمه که دوست داشتن رو به زبون نیار. شنیدن این کلمه از سمت تو عین فوشه واسم.